خف يمين بخيال كرهك لا يكاد يبين تجفى وتعبد والضخائن تغتلي والدهر يقسو تارة ويلين وتظل أنت كما عهدتك نغمة للآن لم يرقى لها تلحين لك بالنفوس إمامة فيهون لو عصفت بك الشورى أو التعيين لك بالنفوس إمامة فيهون لو عصفت بك الشورى أو التعيين بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين ثم الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء وأفضل المرسلين سيدنا ومولانا أبي القاسم مصطفى محمد وصلى الله عليه وعلى أهل بيته الطيبين الطاهرين المعصومين. در درس قبلی در رابطه با امامت امام علی علیه السلام از منظر قرآن کریم آیه معروف و آیه ولایت مطرح گردید. ماحصل استدلال این شد که در آیه شریفه از ولی و مولا علیه صحبت می شود. اگر در آیه شریفه همه مسلمانان را مندرج نماییم نتیجه این می شود که همه مسلمانان ولی باشد. با توجه به اینکه در این آیه شریفه برخ به عنوان ولی و برخ به عنوان مولا علی مطرح شده است، پس نمی توان عموم مسلمانان را شامل آیه شریفه دانست. در ادامه با استفاده از روایات متعددی که نقل شده است به اثبات رسید که مصداق آیه شریفه امام علی علیه السلام هست، انما هم مفید حصر هست. پس در نتیجه این می شود که ولی و سرپرست شما عبارت است از خدای سبحان و رسول خدای سبحان و حضرت امام علی علیه السلام. در این درس امامت امام علی علیه السلام را از منظر سنت و اقوال رسول خدا صلی الله علیه و آله و سلم بررسی می‌نماییم. حقیقتش این هست که در این عرصه یعنی تحقیق بر محور اقوال رسول خدا صلی الله علیه و آله و سلم کلام شیعه نسبتاً بسیار غنی هست، هم از جهت کمیت و هم از ابعاد مختلف. تحقیق و پردازش ادبیات کلام شیعی ادبیات بسیار غنی و قابل قبول است. منتها با توجه به وضع این گونه دروس و سطح عمقی که برای این درس در نظر گرفته شده است، به ناچار در این درس به 2 حدیث معروف از اقوال رسول خدا صلی الله علیه و آله و سلم اکتفا می شود. اولین حدیثی که در این مورد نقل شده است عبارت است از حدیث بدء الدعوه، حدیث ابتداء دعوت که در مکه مکرمه مطرح می شود. وقت آیه شریفه و انذر عشیرتک الاقربین بر رسول خدا صلی الله علیه و آله و سلم نازل می شود، اون بزرگوار مأموریت می یابد که خانواده و دوستان و در حقیقت کسانی که از فرزندان عبدالمطلب بودند همه را در یک جلسه جمع بکند، مأموریت و محتوای دعوت خود را برای جمع حاضر و با جمع حاضر در میان بگذارد. وقت جلسه تشکیل می شود، در هر صورت این جلسه چند بار به هم خورد، بالاخره در یک از جلسات رسول خدا صلی الله علیه و آله و سلم موفق می شود. سخنرانی کوتاهی دارد
مأموریت خود را با جمع حاضر در میان میگذارد و سپس این جمله تاریخی را دارد که فأیکم یعاذرنی علی هذا الامر علی ان یکون اخی و وصی و خلیفتی فیکم. از شما جمع حاضر کدام یکی با من کمک میکند در این راستا، در راستای تبلیغ و رسالت من با من همدست میشود تا برادر من باشد، وصی من باشد و بعد از من خلیفه و جانشین من باشد. از جمع حاضر هیچ کس حاضر نشد پاسخ مثبت به رسول خدا صلی الله علیه و آله و سلم بدهد. تنها کسی که مکرر پاسخ مثبت داد امام علی علیه السلام بود. این زمان است که جمله معروف را رسول خدا دارد که ان هذا اخی و وصی و خلیفتی فیکم فاسمعوا له و اطیعوا. این علی برادر من هست، وصی من هست و خلیفه و جانشین من در میان شما هست، بنابراین از او بشنوید و تابع و فرمانبردار او باشید. این حدیث شریف را اگر بخواهیم از جهت اصل صدورش از رسول خدا بررسی کنیم، بسیار از مورخین جهان اسلام و بسیار از محدثین این حدیث را نقل کردند. مرحوم علامه امینی در کتاب شریف الغدیر جلد 2 صفحه 279 به بعد از تعداد زیاد از علمای اهل سنت با سند معتبر در نزد برادران اهل سنت این روایت شریف را نقل میکند. بنابراین در اصل این واقعه تاریخی و این که همچه حادثه در صدر اسلام در شهر مکه واقع شده است هیچ گونه شک و تردیدی وجود ندارد. از طرف دیگر به اتفاق همه ما مسلمانان رسول خدا صلی الله علیه و آله و سلم هم معصوم هست و هم حکیم هست. تمام کلمات و اقوال اون بزرگوار ریشه در وحی و دستور خداوند دارد. با توجه به این دو مقدمه اگر ظاهر حدیث رو ما انصافاً ببینیم، این روایت نص صریح هست در ولایت امیر مؤمنان علی علیه السلام. به عبارت دیگر راهی بهتر از این، رساتر و بلیغتر از این نمیشد امامت امام علی علیه السلام را برای امت تبیین کرد. اون هم در یک سخنرانی عمومی در جمع عمومی با این صراحت بفرماید که ایشون هم برادر من هست، هم وصی من هست، هم خلیفه من هست و سپس تأکید بکند که از او اطاعت بکنید، حرفهای او را گوش بدهید. بیشتر از این و صریح‌تر از این نمی شود با هیچ عبارت خلافت امام علی علیه السلام را تبیین کرد. به نظر می رسد که حدیث بدء الدعوه هم از نظر سند و هم از نظر دلالت هیچ گونه شک و شبهه را باقی نمیگذارد که رسول خدا صلی الله علیه و آله و سلم اقدام به این کار کرده است. برای بعد از خود امت را سرگردان رها نکرد و علی علیه السلام را به عنوان امام معرفی فرموده است. از این حدیث که بگذریم، حدیث دومی دیگر که همه ما و شما این حدیث را شنیده ایم حدیث معروف غدیر هست. حدیث بدء الدعوه مربوط به ابتداء دعوت رسول خدا می شود در سالهای نخستین بعثت، در حالی که حدیث شریف غدیر در اواخر عمر اون بزرگوار و منوط به آخرین حج است که رسول خدا صلی الله علیه و آله و سلم انجام داده است. در سال 10 هجرت رسول خدا مشرف به حج می شود. بعد از انجام مناسک حج وقتی در محل به نام غدیر خم می رسد، این واقعه تاریخی به وقوع می پیوندد. در هر صورت محل غدیر خم جایی بوده است که از اینجا حجاج کشورهای اسلامی پراگنده می شدن. عموما هر کس به سمت شهر خود می رفت. اینجا هست که پیک وحی خدا
جبرائیل امین نازل می شود و بر رسول خدا صلی الله علیه و آله و سلم دستور می دهد که یا ایها الرسول بلغ ما انزل الیک من ربک و ان لم تفعل فما بلغت رسالته. اینجا هست که طبق دستور رسول خدا مسلمانانی که جلو رفته بودن عقب برمیگردن. در یک نقطه معین اونهایی که عقب مانده بودن بقیه منتظر میمانند تا اونها برسن. یک منبر سریع برای رسول خدا آماده می شود و اون بزرگوار آماده سخنرانی می شود. متن سخنرانی رسول خدا صلی الله علیه و آله و سلم که نسبتاً طولانی هست، مرحوم علامه امینی باز در کتاب الغدیر جلد 1 صفحه 10 به بعد این خطبه طولانی و تاریخی رسول خدا را نقل کرده است. الحمدلله و نستعینه و نؤمن به و نتوکل علیه و نعوذ بالله من شرور انفسنا و من سیئات اعمالنا. بالاخره با حمد خدای سبحان سخنرانی رسول خدا شروع می شود. خود این سخنرانی تکه ها و فرازهای گوناگونی دارد. گاه رسول خدا خبر از مرگ خود می دهد، گاه دوباره سفارش مجدد می کند که من بعد از خود 2 چیز گرانبها و پرارزش را به عنوان امانت می گذارم که عبارت است از قرآن و اطاعت من. گاهی از مردم سوال می کند که من چه جایگاه منزلتی در میان شما دارم، از امت اقرار می گیرد. سرانجام این که در یک فراز سخنرانی رسول خدا دست امام علی علیه السلام را می گیرد و بالا می برد و اون جمله تاریخی خود را اعلام می فرماید که من کنت مولاه فهذا علی مولاه. من کنت مولاه فهذا علی مولاه یا فمن کنت مولاه فعلی مولاه. در هر صورت این نقل، این تکه از رسول خدا صلی الله علیه و آله و سلم به کرات نقل شده است. همه محدثین این تکه سخنرانی رسول خدا را از اون بزرگوار نقل کرده است. در ارتباط با حدیث غدیر باز در 2 مرحله باید بحث شود. یکی بحث سند حدیث غدیر هست که آیا این حادثه اصالت دارد، واقعا چیز به عنوان حدیث غدیر در تاریخ اسلام وجود دارد یا نه. در پاسخ به این سوال عرض می شود که اگر حدیث غدیر قابل تشکیک باشد از نظر صدور، به عبارت دیگر اگر عالم جرأت بدهد که در صدور حدیث غدیر از رسول خدا شک بکند، برای او اثبات هیچ واقعه تاریخی ممکن نخواهد بود. صحابه، تابعین، علمای حدیث در قرون مختلف نسبت به این حدیث شریف اعتناع خاص داشتن. نقله های گوناگون داریم در حدی است که هیچ گونه شک و تردیدی برای انسان منصف باقی نمیماند. من در رابطه با سند حدیث غدیر یک آمار را محضر شما بینندگان عزیز با استفاده از کتاب شریف الغدیر جلد اول نقل میکنم. در رابطه با حدیث غدیر 110 تن از صحابه این حدیث را از رسول خدا مستقیما نقل کردند. در طبقه اول از صحابه که بگذاریم 84 نفر از تابعین حدیث غدیر را نقل کرده است. 56 نفر از علمای حدیث قرن دوم نقل کرده اند. 92 نفر از دانشمندان قرن سوم حدیث را نقل کرده اند. 43 نفر از دانشمندان قرن چهارم نقل کرده اند. 24 نفر از دانشمندان قرن پنجم نقل کرده اند. 20 نفر از دانشمندان قرن ششم هستند. 20 نفر از دانشمندان قرن هفتم هستند. 19 نفر از علمای قرن هشتم هستند. 16 نفر از علمای قرن نهم هستند. 14 نفر از علمای قرن دهم و 12 نفر هم از علمای قرن 11. 13 نفر از علما و بزرگان قرن 12 و 12 نفر از علمای قرن 13. 19 نفر هم از علمای قرن 14.
حدیث غدیر را از رسول خدا صلی الله علیه و آله و سلم نقل کرده اند. به عبارت دیگر از زمان رسول خدا تا به امروز در تمام اعصار و قرون و در تمام جهان اسلام علمای فریقین اعم از شیعه و سنی اهتمام خاصی به حدیث غدیر داشتند. شعرا مفاد حدیث غدیر را در قالب شعر بیان کردند. بد نیست جمعی از علمای بزرگ اهل سنت از جمله احمد ابن حنبل شیبانی با 40 سند این روایت را نقل میکند. ابن حجر عسقلانی با 25 سند، جزری شافعی هم با 80 سند، ابو سعید سجستانی با 120 سند، امیر محمد یمنی با 40 سند، نسائی معروف هم با 250 سند و جمع دیگر از علمای اهل سنت که همگی در کتاب شریف الغدیر منعکس شده است. به عبارت دیگر اهل تحقیق اگر بخواهند در این عرصه تحقیق بکنن می توانند به کتاب شریف الغدیر مراجعه کنند که ایشون هم اصل کتاب و هم صفحه و جلد کتاب را دقیقا اونجا نقل میکند. هدف از نقل کردن طولانی این سلسله نکات این جهت هست که در رابطه با صدور این حدیث از رسول خدا صلی الله علیه و آله و سلم هیچ گونه تردید و شک و شبهه وجود ندارد و ظاهراً در حدی که معلومات اجازه می‌دهد در جهان اسلام کسی که در اصل حدیث غدیر هم شک داشته باشند همچو کسی عالم و محدثی نداریم. بنابراین اختلافی اگر مشاهده می شود در برداشت از خود روایت هست. این که رسول خدا صلی الله علیه و آله و سلم در همچو شرایطی می فرماید که فمن کنت مولاه فعلی مولا، آیا واقعا در صدد تعیین جانشین بوده است یا نه هدف اون بزرگوار از این تکه و فراز سخنرانی اش چیزی دیگر بوده است؟ در ابحاث گذشته به اثبات رسید و نقل شد که خود کلمه مولا و ولی یک از معانیش امامت و رهبری هست. در معانی دیگر مثل دوست و مثل ناصر یاور و معانی دیگری هم استعمال شده است. عموما علمای اهل سنت خواستند که از این حدیث چیزی غیر سرپرست و رهبری رو بفهمند، ولی حقیقت این هست که اگر ما باشیم و این سخنرانی طولانی انسان اگر بی‌طرفانه این سخنرانی رو مطالعه بکند، قرائن داخلی و خارجی روایت را در نظر بگیرد، شرایطی که رسول خدا صلی الله علیه و آله و سلم را احاطه کرده است، مثل این که آخرین حج اون بزرگوار هست، خودش خبر از مرگ خود میدهد، مسلمان ها را در جمع عام در اون صحرای سوزان جمع کرده است، مجموعه قرائن را اگر در نظر بگیرد هر کس بین خود و خدای خود مراد رسول خدا برایش قابل کشف هست. یکی از قرائن مهم اینجا این هست که در آغاز سخنرانی رسول خدا می‌فرماید الست اولا بکم من انفسکم. کلمه ولی و اولا را اینجا رسول خدا در زعامت و رهبری استعمال فرموده است در خود همین خطبه. در ادامه فوراً رسول خدا می‌فرماید هر که من مولا و رهبر او هستم، علی هم مولا و رهبر او هست. بنابراین سیاق خود حدیث شریف مقدمه‌ای که رسول خدا فرموده است که در این مقدمه هیچ کسی نه شیعه و نه سنی تردید ندارد، خود این مقدمه بهترین قرینه هست که مراد رسول خدا از کلمه مولا چیزی جز امامت و رهبری نمی باشد. قرینه بعدی دیگر همین خبر دادن از مرگ هست. این که رسول خدا خبر از مرگ خود بدهد، اون هم در ملأ عام، و این که رفتن من نزدیک هست، سپس دست امام علی علیه السلام را بلند بکند،
خود این بهترین قرینه هست. معمولا در نزد عقلا و در میان ما انسانها خلیفه و جانشین در آخر عمر شخص معین می شود. نکته مهم دیگر، وقتی سخنرانی رسول خدا صلی الله علیه و آله و سلم به اتمام می رسد، یک تکه مهم اونجا دارد که الله اکبر علی اکمال الدین، یعنی این اعلان و مفاد این سخنرانی و تعیین این منزلت برای امام علی اون قدر مهم هست، اون مقدار ارزش دارد که نتیجهش تکمیل دین هست، نتیجهش اتمام نعمت هست، نتیجهش رضایت خدای سبحان بر رسالت رسول خدا صلی الله علیه و آله و سلم هست. آیا اعلان دوستی علی، اعلان یاوری علی می تواند چنین اهمیت داشته باشد؟ خصوصاً که در آخر همین جمله رسول خدا می فرماید والولایت لعلی بعدی، دوست داشتن علی یا یاری علی بدون شک اختصاصی به زمان رسول خدا نداشت، همچنانی که مربوطی به بعد از فوت رسول خدا نیست، هر دو زمان را می گیرد. ولی اینجا حضرت تصریح می کند که والولایت لعلی بعدی یا من بعدی، یعنی خدای سبحان از این راضی هست که علی بعد از من ولی باشد. این هم قرینه بسیار مهم است اینجا. در هر صورت اگر ما کسانی را که به عنوان مخاطب این خطبه هم بودن در نظر بگیریم، میبینیم کسی است به نام فهری که خودش دید خوب نسبت به امامت امام علی علیه السلام نداشت، از سخنرانی رسول خدا همین امامت را فهمیده است که مرحوم علامه امینی جریان ایشون را در همون کتاب شریف الغدیر نقل میکند. اینکه جمع از صحابه در پایان سخنرانی بیان به امام علی علیه السلام تبریک بگویند و اعتراف بکنند که شما ولی و سرپرست ما و همه مؤمنان شدید. مجموعه این قرائن را اگر در نظر بگیریم، با توجه به حکمت رسول خدا و با توجه به عصمت رسول خدا، حقیقت این هست که باید کلام رسول خدا را جور تفسیر کرد، مدلول اقوال رسول خدا را به نحوی به دست بیاوریم، به سبک تفسیر بکنیم، همون سبکی که در رابطه با بقیه حکما و اهل سخن انجام میدهیم. تأویل برای انسان آسان هست، تشکیک در تمام بدیهیات نوعاً برای انسانها امکان دارند، خصوصاً در عرصه الفاظ که الفاظ میتواند جنبه های مختلف و معانی گوناگون داشته باشد. ولی اگر بدون پیشفرض و با ذهن خالی از شبهه وارد تفسیر این حدیث بشویم، روایت شریف را از اول تا آخر مطالعه بکنیم، ظاهراً کوچکترین تردیدی در این حدیث باقی نمیماند. خصوصاً با توجه به تأکید حضرت راجع به ثقلین و با توجه به حدیث بدء الدعوه و با توجه به حدیث منزلت که اون روایات دیگر عرض شد که هیچ گونه تأویل بر نمی دارند. بالاخره تمام این روایات از سرچشمه واحد و از معدن واحد برای ما انسانها رسیده است. رسول خدا حجت خداوند هست، هیچ گونه فرقی میان کلمات و خطبه های اون بزرگوار وجود ندارد. لذا هست که از مجموعه این روایات بدون هیچ شک و شبهه نظریه نسب در امامت به اثبات میرسد و این که رسول خدا صلی الله علیه و آله و سلم برای بعد از خود چاره اندیشی کرده است، امیر مؤمنان علی علیه السلام را به عنوان امام امت به امر خدا و با اذن خدای سبحان منصوب فرموده است. امیدوارم که مجموعه این مباحث در این عرصه برای عزیزان مفید بوده باشد و السلام علیکم و رحمت الله و برکاته. طال يسار واستخف يمين بكيال كرهك لا يكاد يبين تجفى وتعبد والضغائن تغتلي والدهر يقسو تارة ويلين